مرد و زنی با هم ازدواج کردن، با عشق هم دیگر رو میخواستن، ازدواج کردن، بعد از 4-5 سال بچه دار نشدن، خیلی به هم دل باخته بودن. بعد از 4-5 سال از ازدواج بچه دار نشدن، عشقها کمرنگ شد، صحبتهای شیرین از دست رفت، تمام شد، دیگه تحمل دیدن همدیگر رو نداشتن. برای تجدید عشق و علاقه این مرد و زن به اونها عطا کرد. وقتی که مرد فهمید که همسرش بارداره، دوباره اون جوهای خوش شده پررنگ شد، دوباره آب حیات و آب عشق سرازیر شد، دوباره به هم شیفته شدن، دوباره خاطرات شیرین گذشته و عشق و علاقه‌ای که به هم دیگه داشتن مثل این که حیات در اونها دمیده شد. واقعا آب حیات بود. بچه به دنیا آمد، بچه بزرگ شد، پدر و مادر سهل انگاری کردن، بچه معتاد شد. پدر و مادری که این بچه چه خدمتی بهشون کرد، پدر و مادری که در شرف طلاق و جدا شدن از هم بودن، دوباره به هم نزدیک کرد و عزیز کرد. آیا این فرزند این حق رو به گردن پدر و مادر نداشت که جواب محبت این فرزند و خدا را با تربیت اسلامی و طهارت و پاکی و مواظبت از این در گرانبها جواب بدن؟ هل جزاء الاحسان الا الاحسان. اینا سرمایه های ما هستن. این بچه های شما از لحظه ای که من آمدم هر کدوم یه موبایل و دوربین دستشونه، هنوزم دستشونه.